دوستان و قومای گل سلام. در پیشین ویدیو ما گفتم که بعض اوقات بسیار ساده خیالات میتونه بسیار گهره اثرات داشته باشه بلی زندگی انسان ها و گفتم که مطلب بسیار ساده خیالات بسیار اهم است. منی ساینس خاص طور پر از این طریقه که استفاده منه. خب امروز که قدمو در یک دنه بسیار ساده خیال در خدمت شما هستم، حاضر میشم. دیگه ای که برای صحتی از شما بسیار زیاد اهم است، خاص طور پر برای از ما بسیار اهم است این موضوع، چرا که ما خود به منی مطابق از اینکه فیت مایم همزو خاطر که ما این موضوع را خوش داشتم، گفتم ما خازو بنفیت میگیرم، مطلب مرا کانشیس هستم، خبر هستم که مطلب میتونه صحت از مرا بسیار زیاد هرت کنه و شاید آلردی هم هرت کرده باشه. و زمزو خاطر میخوایم که دیگه برای دیگه دوستا خود شما که شیر کنم، دوستایی که امی سیمیلر تریت داره، سیمیلر خاصیت ها دارن، شاید که برای از نام که هلپفول باشه. خب اینالی او که اول ما مور میخوایم که استوری زی ساده خیال را که برایشون بگم، از بعد بز ما برایشون که اش دنا سوال که میلم تو که جواب شما در از سوالات چیز است. اگر جواب شما که مثبت بود، شما منیزی کاتگوری فیت ماین که کاتگوری که ما که خود خورمانیش فیت انداختم. خب اگر شما فیت آمدین بس برای جو که باید شما یک چند کارا کردنی هستین، مطلب شو که تا که مطلب مو دمیج چی برای صحت چه نشنه. خب موری اول طرف استوری که گفتم، مطلب بعض اوقات یک باز ساده خیالات چطور میتونه بسیار دور اثر نتایج داشته باشه از دی لزو که چطور یک کلام نتایج بعض اوقات که اخذ میشه. خب دیگه نال شما باور شما اینا مایا که اینم قصاده نال مایا که استوری شرکی مگم از دی لزی که بالکل یک نو فیلد آماده منی مدیکال که اور مگه کاردیو سایکولوژی. کاردیو شما متر خبر هستن دل را که anything related the heart، مطلب گو چیز کی تعلق شی قد دل باشه اور یک پسوندی کاردیو قچی میزنه و سایکولوژی خو نفسیات است. یعنی یک دنه فیلد برو بداشته که اونچه که تو نه که انسان هایی که قد کدام خواصی قد چرنگ نفسیات که چطور میتونه باعثی ناجوری دل شونه، خاص طور پر منیزو که کارونری هارت دیزیز که منیزو گپشی میگه کارونری که حساب کنو که دل از ما میخوام یک ریز اکسپلینیشن کنم برای دوستایی که اینجا کارونری هارت دیزیز خبر نیچر که هارت شما خبرین که دل را مگه دیزیز ناجوری را که مگه. خب بس بعض دوستا خو مگه که اینجا یک بلوک ناجوری دیگه هم است، مثل میزی که مگه CHF که نه کاردیاک هارت فیلیر. تو مطلب کاردیاک هارت فیلیر یک مختلف ناجوری است و این من نمیخوایم شما درباره ناجوری چیزا کنم. دیگه این که CHD ایر که ما میگیم کارونری هارت دیزیز. خب کارونری هارت دیزیز که شما خبر هستین که دل خود چم یک ارگن است و ضرورت خوراک اکسیژن داره و زور رگی که مطلب دل موره که دل را اکسیژن سپلای کنه. دیگه اینا اگر فر مثال خدا نخواسته او بلاکش نه یا او تنگش نه چیزش نه و زونو که کازی کارونری هارت دیزیز است. خب دوستا که علی تعلقی نفسیات قضیه کارونری هارت دیزیز که از دیلی بسیار ساده خیال که برو داشته. خب اون ساده خیال چیز است که دکتر کی بوده و نام از دکتر که فریدمن بوده. یال ما که در قصه شمونم ای لیت 1950s را که گپش است، یعنی شما گفته میتونین که یگو 70 سال پیش را ما در قصه شمونم. خب یگو 70 سال پیش که دکتر فریدمن که خود ازو یک کاردیولوژیست بوده، مطلب که ماهری امراض دل بوده. دیگه او که کورسیا ازو که مطلب مو کوشن شي یا فرمثال که چمړې شي یا کور شي او که خراب میشه. بزو که مور منای کی کوشن مشن را که مطلب جور منه ریپلیس منه که اورا سرویس زور که اور مرتکر کوینه یا مثلا کمپانی بده یا سرویس کی داشته نه اور کوینه که یار بیا تو می کور زنجیر یا کوشن یمزی سوفا های از مر یا کرسی از مر که امیر تو که چنج کنه. حالا که مثلا کرسیار یا صوفا بده هر چیز که بده که مثلا نور که چینج بنه بازو که پیش دکتر ما مگهی مطلب می کرسیای شما مطلب خاص جایش بسیار عجیب طریقه که اینا خراب شده. یعنی پیشنت هایی که ما در اینج که میشته اونا مثل امزی است که اونا خاص جای کرسی رو که استعمال کرده. حال فرمثال که اگر کرسی خو اگر میتر باشه نه فرمثال یعنی
پس پوشت چسته یعنی دیسته از مر بگیر که دیستهش دیگه بخشش باشه مانجی برای شما قد ناخوناخ کست کشنم فرم سالی آرمی کرسی باشه همون که تو دیسته رست منی علم اولیز کرسی کشتانی دیسته تو رست منی دیگه حالا اینجا است که تو فرم سال تو اینجا میشنی خوی سیت کرسی باشه یعنی فرم سال آرمش باشه دیگه تو اونمو آرمش کنه هم سری آرمش towards end مثلا که استمونج که تو آرم که تو رست منی اونجا زیادتر خراب میشه خاص طور پر طرفی پیش روی کرسی کسته بازمو تر کرسی همون سیتی کرسی است همون که تو میشنی اورم کسته پس پشت خراب نشده روی دروش کسته زیاد خراب شده دیگه او کسته همو ابزرویشن ازوی دیگه بسیار ساده ابزرویشن دیگه بسیار ساده خیال عام آدم تو اورم کرسی دیگه کرسی فرم سال مرتما که تو کشیشتی است استی مطلب مو کوشن کسته خراب میشه دیگه یا پوش که مو دازرگی مگی دیگه او کسته پیش دکتر ما که پیشنت هست شما مطلب پور جای کرسی خراب نشده زیادتر کسته می آرم شی طرف فرنت شی طرف پیش رویش کسته زیادتر خراب شده و کرسی هم کسته مو جایی که تو میشنی سیت شما کسته طرف پیش رویش خراب شده بازیم که شما پیشنت های شما ما یک کسته مخصوص عددی 6 داره ولی از کرسی کسته اینا چرا تا ریلکس آرام نمیشنه ولی کرسی اینا خالی مزیل مطلب تنس ورم کسته روی کرسی کسته 6 و مایر شما رو بگم که عدد از ما مست اینال مثلا من پیشنه کرسی که برای کامپیوتر که داشتم او هم زیاده کسته آرمش کسته خراب شده آرماش هم پیشنه چیزش و پیش روی چیزش کسته یعنی این کرسی رم که داره مطلب چیرم که علم برای ششتم برای کامپیوتر کسته علم سیم پرابلم مثلا آرمشی ورم طرفی روی درویش کسته و سیٹ که تو میشنی پیش اینج کسته زیادتر گفته در انگلیسی میگه ورن اوت شده مطلب کسته نه کورم شه جایش کسته زیاد استعمال مطلب تو طرف کرسی که تو میگنی بس تو خودت تو مفهمی که او تو کسته انت ریلکس ولی کرسی نمیشنی تو فول پس پشت کسته نمیشنی تو کسته پشت روی دروی شیشته تنس ولا کسته میشنی کلو شور مخری هر چیزش کسته دیگه ای یک خاص تایپ انسان هست که کسته تایپ A پرسونالیتی کسته میگه خب لیکن هیچ طور دیسکاور شده دکتر وقتی که گابی از این مرتکر میشنوه که مطلب اونایی که کرسی رو کوشنش ریپلیس کرده بازی د دماغش میشنه کلک نه میشنه سوچنه که یاره ناجورایی که پیش از ما تمامش کسته مریضی دیله بازیرم کسته خب بازی میگه آیا امکان ازی است که فر مثال ناجورایی که مرض دیل ندارن اونا کسته مور ریلکس باشه مطلب کسته برای زو کسته ما برم دیگه کمپانی ها رو ما کسته توخ کنم دیگه کلینیکس رو توخ کنم دیگه جایی که مثلا کسته انزال پیشنت ها ویزیت منه مثلا کسته خو مدیکل خو مختلف برانچ ها دارن دیگه توخ کنی دیگه جایی کسته که پیشنت های شی یا فرم مثال کستمرز شی یا کلاینتس شی که ما یا گاهک شی یا گیرک شی که اونا کسته کرسی از ناچ طوره مثلا کسته او که ورن اوت میشه یا فرم مثال که کونا میشه یا استعمال که میشه کدام جایی کرسی از نه کسته کوشناش کسته زیادتر خراب میشه دیگه دکتر کسته انت سروی رینه برای دیگه جای بزو که مای ریزلت کسته کم برای زو کسته شاکینگ تو اون پیشنت های که جایی که مطلب مریضا موره یا کلاینتس یا که موره او جایی که مثلا کسته مریض دل نیه او جایی کسته تو اون که کرسی ها برابر ورن اوت میشه ترنگیزی آفیس زی دکتر ورنی کرسی اش که مثلا کسته خالی آرم شکسته ورم طرف فرنت شی مثلا سیت شیم کسته فول طرفی فرنت شکسته او جایش ورن اوت میشه یا مثلا کونا میشه خراب میشه دیگه جای کرسی قصد نمیشه بزنم خاطر این دکتر کسته دکتر فریدمن کسته قد دیگه دکتر روزمن کسته یا اردوش کاردیولوژیست کسته بزینا کسته یک استدی کسته شروع دیگه اینا کسته متر کمپانی ها یک بلوگر کسته رایینه برایش که فر مثال کسته اگر شما کسته نایش برایش کار نه مطلب شما منی دو مختلف کاتگوری کنین مثلا یک کاراکتریستیکس را کسته یک سیتی کوشنز کسته یک سنسی کاتگوری کسته برای نه رایینه تو نمگه تو کن منی کدام مزی دو گروپ و آدمایی که منی مزی دو گروه کسته فیت میشه منی مزی دو کاراکتریستیکس سیتی کاراکتریستیک یا کسته سه تعدادی خاص خصوصیات اگر فیت میشه بزیر مومگی تایپ A اونایی که مخصوص کاراکتریستیکس داره اونا کسته شما تایپ B میگن خود دوستاش مو میتونین گوگل کن تایپ A تایپ B یا مثلا تایپ C تایپ D آماده
بزیالی بیگ 5 پرسنالیتیز ماده مطلب ما شمور نمیخوایم که کامپلیکیتد شین چرکی کلوکی از پشت چیزا گشتی بس تو کم کنفیوز میشی ما آخری زی ویدیو کسته کم منی دیسکشن ازی کسته بریشم مزید مورد لیکن فی الحال بیل که ما تایپ ای پرسنالیتی کسته انج فوکس کنی ریزلت شیر کسته برو بدر کنی مدیکال تست کی بریزو موشه دیگه این نتایج زی کسته در نظر از ما بسیار اهم اگر مو فهمیدی مطلب برای مو کسته کلیر شد که مطلب تو گوگل میتونی تو یک لیست کاراکتریستیکس رو میدن لیکن پس پشت زو بک‌گراند چیزیش نمیده که تو مطلب سر از تو کم زیادتر خلاص باشه بس تو که تایپ پرسنالیتیز بس یک تو اون که یک بلوک تایپ پرسنالیتی هست بسیار خاص طور پر مدرن والا کی ای بی سی دی که استعمال نه دیگه وقت 4 لیترز که است استعمال نه بس مردم که تو اونم بیاره ما وقت تایم ندارم ما قضا حوصله ندارم که ما مطلب فول دیتیل که است به خانم و خود تو کنه که ما منی کدام نفیت میشم امروز خاطر ای که ما دارم میگم این بسیار ساده چیز است ساده کاتگوری است اگر چی مطلب تمامی انسان 100% تایپ A کاتگوری تو پیدا نمیتونی 100% تایپ B کاتگوری پیدا نمیتونی چرا که یک اسپکترم است لیکن میجر کاراکتریستیکس اگر تو داشتی بس بفهمی که مطلب آدم احتیاط کنی بریزی که امزی کارونری هارت دیزیز که است یا CHD انسان که است خود که است بچاو کنی کم از کم دیلی کنی مور تایم داشته باشی خاص طور پر کوالیتی اف لایف که است خب دوستا که است ما شما وعده کردم که مطلب 8 دانه سوال ما که است کاراکتریستیکس زورم مگم از بعد لیکن بیل ما که است 8 دانه سوال کنم ما سوالار میخوانم چرا که ما میخوام از رفرنس از دماغ صوت که است نگم چرا که انسان دیگه برین انسان که است بعض اوقات پس پیش گو چیز موشه بزم خاطر که است ما میخوایم از اکچوال پابلیکیشنی که خودی دکتر فریدمن داشته از مطلب از سوالای زور که است بریشم که است بخوانم مطلب که است از روی یک ریسرچ پیپر ما که است سوالایش کوشنش که است بخوانم تا که نشمو نگن که اری سوال است بوده مطلب کم منیزی اوریجینالیتی که است باشه منیش خب دیگه مطلب اینج که است 8 دانه سوال است دیگه مگه توخ کنو که شما توخ کن که اگر جواب شما دزی 8 سوال مثبت است شما تایپ A هستین اگر مطلب منفی است به شما که است تایپ B پرسنالیتی دارین خب اول سوال چیز است دیگه مگه تو که است چی قصد که است یک چیز را خب چی قصد مطلب در یک وقت از یک کار تو زیاد کنی مطلب چی قصد تایم که است بعض اوقات انسان مونه نه مطلب بعض اوقات انسان مجبور از more than one type of work که است در یک تایم کنه ملتی تاسکینگ که ما شرکت می‌کنیم لیکن اگر تو آفن منی یعنی اکثر اگر تو منی اکثر اوقات تو که است از در یک وقت یک بلوک کار که تو منی دیگه ایر که است میگم ملتی تاسکر مطلب تو ملتی تاسکینگ منی در یک وقت آیا تو ملتی تاسکر هستی یا نیستی مطلب این جواب سوال که است بس تو چه خاص آفنه مطلب تو اکثر تایم منی یا نه گو تایم مطلب که تو مجبور میشی کنی خب دیگه از بعد که است دیونه سوالی است تو چه قصد دیگر که است فورس منی دیگر مطلب پوش منی دیگر که است ارج منی که جلدی کنی مطلب کاری که شما دارین کارای خلاص کنی چه قصد مردم رو درو مگن هری کن جلدی کن کار مکمل کن چه قصد دیگر که است تو ارج منی هری منی خودم هری منی مطلب خودم رش منی خودم که است کوشنی تست کارا رو مکمل کنی دیگرم که است مزال ارج منی آیا زواله که است تو چه قصد است باز دیگه سیمنه سوال چی است آیا وقتی که مثلا شما در منی ترافیک پساو میشی آیا تو کسته در انتظار که مایی تو کسته سوخته میشی مطلب ایریتیبل است یا نی است یا مطلب تو کامی کول است وقتی که تو مورد گوجه مورد تو منی در لاین نان فر مثال یا در لاین میخوای تو بیل خور تو لاین فول دراز آیا تو ایریتیت میشی یا نه کامن کول کسته استاده میشی یا گاڑی تو منی ترافیک پساوش تو سوخته میشی کسته بیب کدو شروع منی دوکاری کسته شروع منی کفر گویی کسته شروع منی گفته زبانی آذرگی کسته یا نه تو کامن کول است انتظار نه که مطلب کسته ترافیک مثلا چیزش نه خوی سیمنه سوال به چهارمنه سوال است آیا دوران قبضدو تو دیست پای تو آرام است یا رنگیز مور دست شور میدی پورا باڈی تو شور مخره خود شور میدی پورا باڈی کسته تو جسچرینگ منی دوران قبضدو خب پنجمنه سوال است آیا تو بسیار مطلب برای سخت تر میشه که یک جای بشینی اگو کار نکنی مثلا تو گر یادم است که مطلب دولی کرسی شیشته
سیتی میزنه یا فرمثال هیچ کار قرار شده آرام بس باز آدم است که حوصله‌اش نمیاد که شش دیگه تو که یار ما جلدی کسته بور میشه دیگه موضوع خاطر کسته ما کسته بریز ما کسته فیشینگ سخت است چرا منی فیشینگ توی دنه تار میندختی مطلب استرینگ که تو میندختی منی آب بس تو انتظار که مایی بای کستور بایت چیزر که تو اینجاشته مثلا بریزو تو بیت که تو اشته یا تو عمر که تو اشته و تو عمر کسته بگیره از بعد تو کسته کش کنی دیگه برای کسته انتظار ششته برای ما کسته بسیار سخته امروز خاطر فیشینگ برای ما کسته بسیار بوینگ چرا که ما در یک وقت یک جای ششته یا گو کار نکنم و برای ما کسته سخت میشه انتر باید دیگه یک لازم ما باید آرام نشنم ما باید کسته بشنم گو چیز شونه حتی در سری کارم فر مثال که جلدی کار مکمل نی مثلا یک تاسک کی تو داره تاسک جلدی کمپلیٹ کردی بلکه کمپیوتر شته گاگو ټاپک است ما دروغه خانده شروع آلریدی د دماغ از مست که این روز دمنی کار مو چیز خواندنی علاوه کار خو اضافه زور کسته که تاسک مکمل کردی جلدی شته تا دیگه کار مو ما بنش کسته که گیب گامو گسته از پشتی چیزی اخکد برای خانده از خود کسته نه اختاسته دیگه فارغ ششته نمیتونه خلاصه کسته نو کسته برای ما فارغ ششتو بسیار سخت است آیا برای شما فارغ ششتو سخت است یعنی است خب یک کس پنجم سوال بود ششم سوال است دیگه آیا تیم که تو گپ میزنی گپ است تو کسته اکسپلوسیو است یعنی مطلب تو کسته قد جذبه گپ میزنی تیز کسته گپ میزنی یا کول اند ریلکس یا آرام گپ میزنی و اگر مطلب تو بعض اوقات کی گپ کی میزنی تیز آیا د منی زو تو کسته لفظای دو استعمال منی یا نه منی فرمثال ای کی تو یا بابی تو یا د زیکه د زوکه د ازرگی والا خبره که مثلا مو کسته کلو استعمال نه دیگه آیا شو از والا لفظایی که مثلا دو حساب میشه تو چه قصد بریزو کسته منی زو استعمال نه استعمال نه تیم که تو سوخته میشه منی از والا لفظا خب دیگه نال باوجود از که مطلب مو کوشش نی تلاش نی که مطلب نکنی لیکن که سوختش دی دیگه دو ماو کلو کسته برو بدر میشه انگلیسی اردو فارسی و آذرگی کسته انواع و اقسامش کسته خب دیگه این حال کسته مطلب ما انکریج نمونه خوب گپ نیست لیکن خود دیگه مطلب تایپ ای پرسنالیتی شما باید منیز کسته شخصیت چرتوخ کنین خب نمبر 7 آیا وقتی که تو میخوای بازی کنی اگر گو گیم بازی نی آیا تو همیشه دمزو آلاسته که تو جیت کنی باید حتی که اگر د خلاف است تو گودن بچه ریزه بازی نو بازم تو نه ما باید جیت کنم ادم هر گیم که ما دی تو باید جیت کنی دیگه ایم است تو گول استی است بعض ادم هستن که مثلا گیم که بازی نه پورا گروپ رکسته تو بعض اوقات تو د خانه میشنی مثلا تو کسته که بازی نی حال تو میخوای که فامیلی تو انجوای کنی مثلا دغلای دوستای تو دغه می بردو پیدا نی تو مطلب میخوای نه خوب تایم داشته باشه کوالیتی تایم داشته باشه تمامی انگیجینگ داشته باشه بعض آدم هستن نه سوختم شه نه ما باید جیت کنم چای که خلاف برارخ بازین چای خلاف خوار بازین چای خلاف بچیخ بازین چای خلاف خاطی بازین چای خلاف شیخ بازین چای خلاف اندوال کس بازین که مطلب گیم کس ما باید جیت کنم دیگه مطلب او ای تایپ ای پرسنالیتی است که او ریزیست نمونه او کامپیتیتیو است خلاصه گپ که است خب سوال نمبر 8 است که اگر تو فر مثال یگو کسی دیگه کی کارمونه تو حوصله تو سر موره امزال آدم خونی استه که یگو رو تاول شی یگو کار منی از بعد میگی یار این صحیح کار نمونه بیل میر ما خودم کنم حوصله ت نمای الاکو از زوگه کی از زوگه تای شور مخور سست منی از دل تو کار نمونه پس ما خودم آی تو امزال انسان استه یا فر مثال کسته تو تیم ورک است یا فر مثال تو انکریج نی دیگار مینگنی خو یار می آدم نو ماده می آدم در صحیح کار نمیتونه خود تو در گذر نیشه هلپ منی شر سپورت نی و تایم میدی که مطلب کسته چیزا کنه یا فر مثال دیگار که مینگنی خو خبر استی مردم مختلف آدم است هر کس بعض اوقات د پیس خود کار نه بعضی هر کس پرفکشنیست نی که مطلب 100% که در ما میخوام تر باید چونه خو نیه دیگه بعض مردم کسته سست است بعض آدم سیتی سکیلز نداره یا فر مثال کسته بعض آدم دیو د دیتیلی که تو میخوای اتنشن پی نمونه بعض آدم کسته سرش خلاص نمیشه سلوه دیگه حالا مختلف انواع و اقسام چیزا است فکتورز است دیگه تمام انسان خو رنگی استوری یا رنگی اسمور کسته نه که مطلب 100% ما میخوام یا که پرفکت یا که بز نمونه دیگه همزه خاطر اینی مطلب 8 سواله ما برش میکردم اگر اینی 8 سوال را
مطلب اگر اکثر شیره بریزی تو جواب است تو مثبت است که من انتر آدم هستم بس تو میتونی منی تایپ ای پرسنالیتی بوری. اگر تو فرض مثال جواب است تو دمنیزی منفی است بس تو کست منی تایپ بی است. دیگه متر که ما گفتم که تایپ ای کست رشمنه، اونا کست پرفکشنیست است. دیگه اونا کست میگن نه تاسک از مسری تایم کمپلیت شونه بس سوختم شن. دیگه نه کست بس رشمنه دیگه میگه ما باید هر چیز جد کنم. دیگه بس در مقابل از او کسته و دیگهش کسته تایپ بی دیگه شما خودشم خبر هستین کم ریلکس هسته، دیدلاین ها رو خزدغم شنی هسته. مطلب یه دیگه و مالتی تاسکینگ نمونه. دیگه کوشش نکی مطلب فیملی تایم بده، کوشش نکی مطلب ریلکس باشه. دیگه یه تایپی پرسنالیتی آدم ها رنگیز موری تایم نداره. تایم هم که داشته باشم او قصد خود مصروف مونه، او قصد قرار شروع مونه، او قصد تاسک برای جور نه که تایمت برایش نمونه، نه برای خوش تایم نه برای فیملیش تایم مونه، نه برای دیگه کس تایم مونه. خوب مطلب بعض اوقات بعض چیزا تو ریزیست نمیتونی، شخصیت تو مترسته که مثلا کس تو میگه نه شاوکی تو خواهمونی سوچ کدری که صبح چی کار کنم، صبح کس خواهی دارته خو نال ما چی کار کنم. دیگه او all the time دماغش کسته آرام شیته نمیتونه، impatience بی حوصله کسته بس خوشم نمایه که مثلا دیگه اگر کم سستی نه یا فر مثال ریلکس است یا فر مثال چیز است نمونه. خب دیگه نالی مطلب ما کتا کتگریش گفتم. بازم کسته دوستا برای شما کسته میتونین بورین گوگل کن تایپ A، تایپ B، تایپ C، تایپ D پرسنالیتیز کسته توخ کن. خاص طور پر تایپ ای کسته که شما توخ کن مطلب شما یک 4-5 دانه کاراکتریستیکس میده که از اکسپلینیشن از ما که آسان تر برای شما کسته. خب برای دوستایی که بازم اگر میخواید حوصله‌اش نمایه بور ما مطلب کسته تایپ ای پرسنالیتی رو مطابق گوگل کستم برای شما کسته موگم مر دیگه حوصله مر کم تایم بدین که ما مطلب کسته ور سرچ کنم. خب بخشش باشه کم مطلب د قول که چیزانی. خب دیگه نال مثلا اونگه تایپ ای پرسنالیتی که از لحاظی پیس شی یعنی مطلب رفتاری کار شی اونا فاست پیس، اونا سلو کار خوش نما مگر کار تست که باید تو کمپلیت کنی. از لحاظی فوکس شی مگر ما باید اچیو کنم، مطلب فوکس از نکسته برای اچیومنت اونا مگر ما هر کاری که اون باید ایند گو ریزلت داشته باشه و ما باید مکمل کن. بس استرس های اینیش کسته بسیار امپورتنت. اینی تاپیک کسته تمام امزگه بز مو کسته برای انزیم های که مطلب کسته او کلو استرس میگره. اپروچ چی چیزه دیگه کار کی مونه یا گو چیزر کی مونه او کامپیتیتیو است. هم تر گفتم نه که مطلب تو اگر گیم بازی نه گوچ بازی نه اگر اولادی رزم باید بز قدم زوم کمپیت او دغم شتی که مطلب چرکو شخصیت چه مسته اگینست رزو کیه خاطوی مرتکای عجای باکولا سیاه سفید چیز است چیز نی اون گنن ما باید جیت کنم جیت باید اینچ کسته اونو رمز خاطر رو اپروچ زو کسته کامپیتیتیو است او کسته تایپ ای است. خب کمیونیکیشن چی چیزه؟ کمیونیکیشن دایرکت آی بای شای کدور یاد نداره سیده اونگه هم خاطر کسته باز یک بلوک مردم کسته هرت میشه دمنی کمیونیکیشن چرکونا گپ خور سیده اونگه دیگه اونا کسته مطلب زیادتر رنگی کی تو منی معاشره تو موری کلچر دیگه کلچر کسته زبان را مطلب تر کوشن نمونه یا فر مثال کسته او تر حساب کنو که سافت مونه طریقه گفتگو تو رو تر مونه تر کلچر یاد میده که مطلب دیگه طرف هرت نش نه مثلا کسته ما تحقیقا بی سخت مطلب مسئله تایپ ای پرسنالیتی است که اونا دایرکت زیادی تیم گپ تو د پوینت سیده استریت فورورد کسته موگه دیگه تر کسته او کج پیچ کدوش یاد نداره و زمین کسته بعض اوقات مردم او روت خیال نه یا فر مثال مردم او تر محسوس نه که یار این می آدم کسته کم بیادب است کسته کم بیلیاز انسان است. خب منی دیسیژن میکنش کویک است مطلب فیصله کویک مطلب گوچ میخری گوچ سودانی خب چند گا بیگر بیدی دیگه منی بارگینینگ کسته زیاد نمونه و این گپ کسته بالکل صحیح است. مطلب بعض اوقات منی بزنس بسیار خوبه لیکن بعض اوقات کسته تو خوب کټه هرت مونه دیگه بارگینینگ منی چیزش نیست یا که مطلب تو اون کی پرایس شی فیر خو بخر یا سودا کو پرایس شی انفیر بور برار مزموستو نمش دیگه مطلب اینی کسته منی دیسیژن میکینگ شم کسته اونا کسته کویک دیسیژن میگیره. ورک استایل شم تر که ما گفتم مالتی تاسکینگ است. خود تو خنال ما مطلب کاراکتریستیک شی گفتم برای دیگه دوستا کسته نال مطلب شما در مقابل ازیم استن کسته تایپ بی رگر تو اونا کسته ریلکس است فوکس شی برای انجوایمنت است د جایزی که مطلب پشت اچیومنت ور اونا کسته طرفی
انجایمنت است کار که مونه مطلب ریلکس ولا کست کار مونه استرس کست لو میگیره در جایزی که مثلا اپروچ کارش در جایزی که کامپتیتیو باشه کوآپراتیو است قد دیگه همکاری نه کمیونیکیشن چې د جایزی که دایرکت باشه دیپلماتیک است دیگه دیسیژن میکینگ چې د جایزی که مثلا کویک باشه مو تایم فیصله کنه ریفلکتیو میشه درباره سوچ نه نتیجه چی کار میشه انجام از کست چی کار میشه دیگه کست ورک استایل چی کست استدی است مثلا د جایزی که فول یک چند کار ده یک وقت کنه تیز کنه اونا کسته مو یک رفتار کی تره مت کوشش نکنم رفتار سکور کار خوره کسته مینتین کنه بازی تایپ سی ام داره تایپ دی ام داره شما خودون جم سرچ میتن ما کسته تایم شما زاین نمونم خوینال کسته مو موری اصل طرفی خودی مین استدی کسته که ما گفتم دیگه بخشش باشه ما برای فون خاص خاطر ازی کسته تو منم تا که مت ما میخوایم مو اصل موضوعات را اصل مطلب مین پوینت شرکسته امور کسته ما برای شما کسته د چیزا بیرسن مثلا کسته تو کم بیسد اون فکتس باشه بیسد اون مثلا کم ایتا نباشه که چرک انسانه دیگه مثلا ما د دماغ انسان کسته د ذهن انسان بعض وقت نمبر سلیپ منه نام سلیپ منه دیت سلیپ منه بعض وقت بعض فکتس ها کسته میتن میکس شنه بس امزو خاطر ما کسته میخوایم کسته از بلی فون کسته دایرکت چیزیش بگم چرک ما میخوایم طریقه ریسرچ از نار ما گفتم که مطلب اون از منی مختلف کمپانی ها مایره مطلب کسته خصوصیات را میده کمپانی ها رایینه که خوشمو کارگرای خرطوق کن زیادتر مطلب اگزیکتیو لیول زرم منیشی بوده مطلب مختلف لیولی کارگرایشی بزونا مطلب خاصیتار میده تریدز میده مگه توکن منیزی تریدز کی فیت مایه اگر این فیت مایه خو ترکیما خاصیتاش مور گفتم که مطلب مالتی تاسکینگ نه فر مثال کسته رش منه تایپ ای پرسنالیتیز کسته گفتم دیگه کامپتیتیو است کمیونیکیشن کسته دایرکت است دیگه ناستن ایت لیست میدم مگه خو کدام امپلویش میکسته منیزی فیت مای کدوم امپلویش میکسته منیزی فیت نمایه مطلب کسته بزوی کسته تایپ A بزوی تایپ B است این مثلا دو مختلف گروه شد بس برای ازنا کسته کمپیر کنی خب برای ازنا که علاوه ازی که مطلب اونار سوالار میده نه که مطلب نفسیاتی ولا سوالار میده که فر مثال کسته می که اش سواله که ما گفتم مطلب یک نمونه شی علاوه ازو کسته اونا خون از نار کسته میگیره بزمانی خون از نار کسته اونا کم تستینگ بوده دیگه یک امپورتنت تستایش کسته ما کسته شمور مگم دیگه اینال فر مثال کسته خون استو پر منیت کسته چقدر جلدی لخته منه دیگه مثلا کسته یک تایپی مدیکل تست است لیب تست است دیگه اگر مثلا کسته خون تو تیز لخته منه مطلب ده بس او مطلب شسته که چانس ازی که تو کارونری هارت دیزیز کنی زیادتر است نسبت ازی که مثلا اگر خون تو سلو لختم شد خونه که سلو لختم شد مطلب است که خوب است در زبان نظرگی که مو بگی خون آوگی دیگه اون تر خو صحیح چیزا نیه مدیکالی صحیح ترم نیه لیکن برای عام فهم بدو دیگه مثلا اگر خون تو د سلو لختم نبزو کسته خوبه مطلب چانسی کارونری هارت دیزیز دیولپ کدو کسته کم است دیگه نال مثلا اینا این دو گروپ را که منیشی چیزامونه بس گروپ A کسته اکثر از نکسته دمونی 6 مطلب اون ایوریج مطلب مو چیزا که او کسته 6.9 منیت کسته خون از نالخته منه دمونی 6.9 مطلب از 7 منیت کده کم تر کسته خون از نکسته لخته منه لیکن اونایی که دمونی گروپی بی است دیگه اونا کسته خون از نک لختنه دمونی 7 منیت کسته منه مثلا کسته منش کم فرق است باز یک جای دیگه کسته ما کی ریزلت از نار گفته دمو کسته 7.2 کرده کسته خب مطلب خلاصه کسته کم دیفرنس است دمونیزی که مثلا کسته خونی اونایی که مثلا تایپ A است اونا کم تیستر لختمونه خون از نکی چیز است کم چیزامونه لیکن ازو بعد چی کسته امپورتنت کسته کلسترول لیوله که مثلا تایپی گروپی A اونا کسته کلسترول لیول از نکسته 253 بوده مثلا 253 در مقابل چی اونایی که منی گروپ B بوده اونا کسته خون چی کلسترول لیول خون چی کلسترول مطلب چربی مطلب منی چربی منی خون چی کسته 215 اونایی که مطلب منی گروپ بی بودن خود 253 تو کن 215 تو کافی زیاد دیفرنس کافی زیاد گیپ دیگه مثلا اونایی که تایپ A گروپ بودن منی خون از نکسته چربی لیول چربیش کسته بسیار زیادتر بوده نسبتی از نکی چیزا بوده بس ازو بعد کسته آرکس سنسلس کسته مطلب پرسنتیج زور تونه آرکس سنسلس کسته حساب کنو که چمایز مو کسته خو یک سفیدی داره نه بس د غول چې کوم پورټلی است بس د غول از پورټلی کسته دنه سیاگی داره
مطلب ما خودی پورتلی رو میگم دیگه، یک سفیدی بعضی پورتلیه نه، بس غول پورتلی یک سیاگی هم کسته در که مو آیرس میگه ما ام پورتلی رو گپش میزنم گیردم زو پورتلی کسته بعضی اوقات یک دن دایره ماه که او دایره کسته سفید میت چیز دایره میتونه گری باشه و او میتونه بعضی اوقات بلویش باشه، یعنی کم نیلیش نه، مثل یک تنه پیاور کسته گیرد زو چیزا کسته میشه دیگه. مطلب ایر کسته اونم کسته نشانی چیز است که مثلا کسته چربی که مطلب منی چیمتسته اونو بریک داون که میشه، مطلب میده که میشه او کسته نشانی چیز است. مطلب او لازمی نیست که تعلق شی هارت دیزیز باشه، لیکن لینک داره، مطلب چانس ازی است که مثلا اونایی که انزو علاموش رو اونا کسته چانسی هارت دیزیز کستن ناجوری دل کسته برش پیدا کن. بس امزو خاطر کسته گیر دیزو پورتلی چیمر کسته و دایره که بلد مشاور کسته آرکس سینسلس کسته مگه، مطلب اونایی که تایپ ای است پرسنتیج از نه 38%، اونایی که تایپ بی بوده اونا 11% بوده دیگه. 38% توخو 11% توخو 38 قد 11% خلوی دیگه بسیار زیاد کسته. این مثال کسته تقریبا 3 برابر هم کسته زیاد میشه. بس از او کده هم کسته امپورتنت کارون خودی هیستری کارونری هارت دیزیز کسته اینچ کسته بسیار اهمه دیگه. تایپ ای مردمایش که اونا توخ کده که فرم سالمی که سروی کده اونایی که تایپ ای که داشته اونا توخ نخو اینا هیستری کارونری هارت دیزیز داشته یا نداشته، یعنی اینا ناجوری هارت کارونری هارت دیزیز داره یا نداره. منی تایپ ای کسته 28% چی داشته، در مقابل از منی تایپ بی کسته صرف 4% چی داشته. بسیار دیفرنس نه دیگه. 4 توخ کنو 28 تو توخ کنو دیگه چند برابر میشه. مطلب کسته شما میت از خود کسته اگر شما تست کن مثلا کسته چند برابر میشه در نظر شما. خب دیگه نال کسته علی مو کسته 4 5 20 میشه دیگه، مثلا کسته 5 چیزر کسته بیل تقریبا 7 برابر شي دیگه. یعنی مثلا کسته اونایی که دمنی تایپ ای بودن اونا کسته 7 برابر زیادتر کسته تعداد شي اونا کسته کارونری هارت دیزیز داشته در مقابل از اونایی که تایپ بی بود دیگه. خب بیالی د ذهن شما خو معیار خو صحیح، مثلا شما کسته ایر توخ کردین که فر مثال خون ازی چقدر تیز لخته میشه، یا فر مثال کلسترول لیول ازو کسته چقدر است، یا فر مثال کسته شما گیردی پورتلیش کسته و رینگر کسته توخ کردین، یا فر مثال شما کسته هیستری کارونری هارت دیزیز رو کسته شما منیزی توخ کردین منیزی دو گروپ توخ کردین. لیکن این صرف ایخ مطلب شما صرف د بنیاد نفسیات مگنه حال خو منیزی یک بلوک فیکتورز دیگه مثلا میشه. حال فر مثال د دور از مو کسته شما خبر است اونایی که سموکرز است، اونایی که سیگریت میکشه، خو اونایی که سیگریت میکشه خو فول مطلب یالی استابلیش شده که اونایی که سیگریت میکشن اونا مطلب هارت دیزیزز کستن ناجوری دل کسته مشه برش کسته پیدا منن. حال خو چیزای حتی که اونایی که مثلا سکند چیزا بگه سکند دیگری اسموکینگ که مطلب اکسپوژر شما چه مثلا تو خود سیگریت نمیکشی لیکن اگه کسی است دخانه سیگریت میشه، دخانه تو اما هوایی که تو نفس میکشی فر مثال تو دیگه آفیس کارنی یا همکار تو سیگریت میکشه من آفیس خو چانس ازی که تو ناجوری دل بدر کنی ام زیاد است. یا فر مثال اگه کسی دخانه سیگریت میکشه وضوی که گرد برچسته اون هم کسی اکسپوز میشه. خو لانگ ترم اکسپوژری سکند دیگری والا کسی اسموکینگ کسی یا فر مثال تو خود سیگریت نمیکشی لیکن دیگه ماحول زندگی نی که اگه کسی اسموکر است و تو مریض نفس خانه یا آفیس یا جای کار تو کسته دودی سیگریت است خو اکسپوژر زو کسته چانس زیاد است. یا فر مثال تو ड्राइवर است تو علاوه مری که مثلا منی गाड़ी تو مردم स्मोकिंग करे خو تو خود تو स्मोकिंग نمونی لیکن چرک اونار تو اجازت میدی مسافرت کنه حال مسافرت کلو स्मोकिंग نه تو لانگ ترم اکسپوژر چانس ازی که مطلب تو ناجوری دل کسته پیدا کنی. خب بس لیکن مسئله ترسته که منیزی گروپ کی مطلب اینا استدیشته منیز نا کسته مردم سیگریت کش کلو بده مثلا کسته نال مطلب منی گروپی ای کسته بل ما کسته شمور بگم کسته دیگه 67 دانشی مطلب کسته اگر فر مثال منی چیزا کسته منی گروپ ای 67 نفر سیگریت کش بده منی گروپ بی کسته 56% بده 56 تنه خو توخ کو 67 56 وقت کسته مطلب منیش دیفرنس است مثلا نگو دا 12 نفر لیکن اون قص کلو دیفرنس نمیشه که فر مثال یک دانش صرف 4% چی باشه دیگه اش کسته چند فیصد چی بود 28% باشه.
خطوخ مطلب اونای بس ای بسیار کتر ریزالت اینجا اگر شما کسته تو کنچر که ما کم پیشتر شما گفتم که سیگریت اونایی که سیگریت میکشه اونا هارت دیزیز بیلد نه باز اینجا ما درو میگی یار اونای منی تایپ گروپ 20 کسته 56 دنیش کسته سیگریت کش بوده لیکن 4% چی چیزا بدر شده دیل ناجوری دیل بدر کرده و دیگه طرف کسته 67 دنه بوده صحیح مطلب تعداد نه کم زیاد بوده کم مطلب 12 نفر من زیاد اضافه بوده لیکن اون کسته 28% منی خب بس شما میگین خب شاید سیگریت اینش کسته اثرانداز نشنه مثلا یک سوال کسته بلی ازی امزو خاطر بلی استادی ازی کسته یک اعتراض یعنی میم شده که گفتت مطلب ریسرچ از دار کسته سیگریت کمپانیا کسته فاندینگ کرده مطلب بلی ازو کسته یک چیزا بوده چرک ازو بعد اینا یک گلوگ ریسرچ دیگه هم کرده ایتا نه که مطلب چرک سیگریت کمپانی اینا هر چیزا کرده بز ریزلتایز نه غلط است نه مثلا کسته ازو بعدم شده مطلب یک اعتراض بلیز نه است ما خالی کسته شما میخواستم منیزی منشن کن چرکی سیگریت کمپانیا مطلب استعمال میگه تو ठीक है मैंने यार दो ग्रुप बता हम ग्रुप बी सिगरेट में हम ग्रुप ए सिगरेट में किस्ता लेकिन ग्रुप ए मतलब मनीष कैसे ज़्यादा शी नाजोरी दिल बदर कर ग्रुप बीश कैसे कम تعداد شده लेकिन ما شماری اینجی از بله تاپیک کم برو بدر شده یک چیز دیگه هم کسته میگم اونایی که منی تایپ بی هسته اونا کسته چانس ठीक है اونا मतलब ریلکس هسته چرا که فوکس از نابله انجوایمنت هسته چرا که فوکس نابله انجوایمنت هسته chances نه که اونا سبستانس یوز کنه سبستانس اینجی کسته نشاور چیزا استعمال کنه فر مثال الکل استعمال کنه شراب استعمال کنه خدا نخواسته کسته هیروئین بوره یا فر مثال گولی پین بوره یا گولی خواور بوره یا فر مثال کسته دیگه چیز بگم دیگه متافتامین میگه چیز میگه خو مثلا شیشک شما میگین دیگه خلاصه انواع و اقسام نشر کسته اونا چیزا کنه اینو سبستانسیز ما ساده گپش میزنی که طرف رغبت از نه طرف چرا فوکس از نه بله انجوایمنت است چانسز دا از ای گروپ کده چرا ای گروپ زیادتر فوکس بله اچیومنت اونا بله اچیومنت دیگه بس صحیح مثلا بعضیش کسته استرس که میشه اونا برای که استرس کو مینیج کنه سیگریت دیگه یا فر مثال نه که استرس کلو میشه برای ریلکسیشن ما از رگور گپش این خو سیگریت تمام میشه ال دیبنه گپ که ما میگم اینجا انگلیزا زیادتر نه از رگور نمونه مطلب نه که کلو استرس والا ورک منه از کار که ما لانگ اور کار کنه استرس والا کار کنه بس خانه که بای فر مثال اون که کم شراب بخوره برای که خود ریلکس کنه باز انگلیزا مونه مثلا که برای ریلکسیشن که کم واین مخره دیگه مطلب گفتم که من از رگو نموشه چرا که از رگو حرام خیال الکل که الکل یوز مده از لحاظ خاطر مذهب شکسته نیه لیکن من انگلیزا کسته یعنی مثلا من امزی استادی هم کسته ما کسته شمور کسته نشو بودم که نمبر آدمایی که مثلا کسته علاوه چیزا کسته الکل یوز مطلب من گروپ ای کسته 194 نفرش الکل استعمال میکرده من گروپ بی کسته 149 یعنی تقریبا کسته د غول قریب 50 نفر کسته ډیفرنس بده یعنی تایپ گروپ ای زیاتر الکل استعمال میکرده ما کم پیشتر شمار گفتم که تایپ بی چرا اونا فوکس بل انجوایمنت است همزو خاطر کسته اونا چانس ازی که اونا سبستانس یوز کنه زیاتر است لیکن اینجا مودرو میگی تایپ ای کسته الکل زیاتر استعمال نه سیگریت زیاتر میکشن خو مسئله درسته چرا اونا استرس میگرن کلو باز اونا برای که استرس خو منیج کنه بعضی میتن رو چانچ طرف سیگریت شنه یا فر مثال استرسفول ورک کنه مثلا نه کم واین کسته بخوره برای ریلکسیشن لیکن اونا طرف نشن مر الکلیک کسته چانس ازی که چیزا کم است درسته لیکن چا گروپ بی بشک کم آدمایش رو چانچ طرف است نسبت به گروپ ای چرا که نه ریلکس زیادتر کسته تنشن نمیگیره زیاد لیکن اگر اونا رفت طرف ازی چرا که اونا برای انجوایمنت نه برای زونه کنه خود استرس خو مینیج کنه اونا برای انجوایمنت مره انسانی که برای انجوایمنت مره بس گرفتار میشه وزو هوکاپ میشه وزو گرفتاش دیگه وزو کستا نشایی مطلب چانس زی نکنه نشه چرا که اونا برای استرس نمونه برای انجوایمنت نه دیفرنس از کستا شما باید منی زیاردو کاتگوری کستا باید بفهمین خب دیگه نال فرم سال کستا کالوریز ره این الفر مثال دمنی گفتم که مطلب کلسترول لیولی دمنی آدمایی که تایپ ای است اونا کلسترول لیولش بالا خب از اونا چه قصد کسته کالوریز مخورن فر مثال نه چه قصد فیت کالوریز مخوره چربی خوراکای چربدار کسته مخوره 944 نفر شکسته اونا کسته مطلب فیت کالوریز که مخورن 944 منی تایپ ای مثلا کسته اونایی که منی تایپ بی اونا کسته 978 یعنی
تایپ بی والا چرا که اونا فوکس چی بله انجوایمنت و چربی انجوایمنت زیاده، اونا زیادتر چرب مخوره نسبت تایپ ای. لیکن باوجود هم من ازی استدی گروپ کسته چرب زیادتر خورده لیکن ناجوری دل کمتر داشته. خب اینال مثلا ما کسته شمار اینجا چند چیزار کسته گفتم برای شی کسته اینال اکسرسایز رو گپ میزنه. گروپ ای باوجود ازی که مثلا کسته دا روز ده کسته دا گنٹه ده نارمال برای متعمی آدمایی که من ازی استدی کردم اونا کسته دا گنٹه پر ویک کسته اکسرسایز میکرده. تایپ بی چرکنه ریلکس ہے چیزای انجوایمنت والا اونا کسته آفت آور کسته داشته. لیکن تو الان که اونا اکسرسایز زیاد نه تایپ ای کسته بعضم تو اونی مثلا منی زو چیزیش کسته زیادتر است ناجوری دلشم کسته زیادتر است و وزن لیاز کسته تایپ گروپ ای کسته وزنش زیادتر است نسبت ده تایپ گروپ بی کسته. خب اینالی مطلب ما چند گبار ما گفتیم مثلا کسته چقدر چربی مخوره، چقدر سیگریت میکشه، الکل یوز مونه، فر مثال چقدر اکسرسایز مونه، یعنی فاکتورز شم برایش گفته. تو خود ذهن شما خو ما اینا بعض چیزا کسته مگیار کانترادیکتوری است اینجا کسته اونو کانترادیکشنی که موشه اونو کانترادیکشن از خاطری چیز است اونو از خاطری بیهیویر است. خود تو خنال فر مثال اونایی که تایپ ای است اکسرسایز زیاد نه چربی کم مخوره مثلا ٹھیک ہے مثلا کسته الکل کشیدن ما این گروپ رو میگم الکل کردن لیکن نه برای ریلکسیشن کده سیگریت زیاد کشتن مثلا کسته برای چیزا کدوی خو لیکن تو ای فاکتورز است که مثلا تو ناجوری دل بدر چیزا کنی که تو چربی زیاد بخوری تو کسته سیگریت بکشی تو اکسرسایز کم کنی فر مثال کسته لیکن او چیزی که اثر از نار چند برابر نه شدید که مونه او کسته استرس است. تایپ گروپ ای همونطور که ما گفتم در جایزی که ریلکس بله کرسی بشنه اونا کسته در سر کرسی میشنه از طرف چیزی کسته دست چی کسته زیاد سمانه زیاد شور مخوره بس ملتی تاسکینگ نه بس کسته اچیومنت والا است که نه ما باید رش کنم ما باید کسته بگیرم all the time دماغش کار کرده که ما باید کمپلیت کنم ما باید کسته و کامپیتیتیو میشه دیگه اینا تو که اینا کسته ریلکس بودن را یاد نداره و ناکامی را قبول نمونه و اونا هم که مو یک بلوک اچیومنت داشته باشی دیگه همزو خاطر کسته هر اینا چکار نه که اینا تمام از نه کسته استرس لیول تر کسته زیاد نه یعنی مثلا کسته ایر مگه اینا کلو زیاد استرس میگره وجهی که مثلا اینا ناجوری دل زیاد بالمونه صحیح مثلا سیگریت فاکتورز است جینز فاکتور است این زی کوابا که ما مثلا اونایی که کوابش ناجوری دل داره چانس ازی که اولادش بیلد کنه زیادتر است. دیگه مسئله ای تر است که اونا از خاطر ازی که اونا کلو استرس میگیره بس استرس که تو میگیری منی فیزیولوژی انسان کسته چینجز مای استرس اون مستام کتا مسئله شما ادرنالین را خوشنده نه مثلا کسته یک ریزه حساب کنو که ارگین بگید یا مثلا یک چیزه ریزه که مثلا یک هورمون است یک دانه ریزه تیشو دبلی گردایت است بلی هر دو طرف گرد است و ادرنالین را کسته ریلیز نه تایپ هورمون است کور که ریلیز نه فر مثال تو کسته دل تو تیز تیز پمپ مونه بلد پرشر تو کسته مطلب کسته تیز میشه تا چای که تو الرت بمونه نه واسه خاطر و آدمایی که تایپ ای است اونا زیادتر تایم الرت است فیزیکلی هم الرت است منتلی هم کسته زیادتر تایم کسته الرت است دیگه همزو خاطر کسته ادرنالین که تو پرودوس نی تایم که تو استرس نی تو که اچیومنت میخوای کامپیتیتیو هستی مطلب استرس میگیری کار مکمل شنه رش منی سوخته میشی دیگه اونار که تو منی ادرنالین که ریلیز که میشه خود دل تو برش دباو دیگه از خاطر از برش دل دباو که دل تو باید تست پمپ کنه ادرنالین که ریلیز شد دل تو کسته تست پمپ کنه از خاطر بلد پرشر کسته بال و لانگ ترم بلد پرشر بال کی موره اونو کسته دل تو رو گارنه اصل کټه مسله کې ټایپ است که اونا کسته لانگ ترم بلد پرشر از نه کسته های مومنه. خب دیگه امزو خاطر مقصد از این ویدیو چیز بود مقصد از این ویدیو اینی که صحیح است مثلا کسته اینی چیزا کسته است که شما خبر شدین که یار شما تایپ ای هستین یا تایپ بی هستین مخوال تایپ سی تایپ دی هستین تاپیک از مو کسته انجینیر و بعضی دوستا که سایکولوژی خونده شاید اونا اعتراض کنه که یار تو نمیتونی یک گفتم که یک آدم نمیتونه 100% تایپ ای باشه 100% تایپ بی باشه مو زیادتر دولی اسپکترم هسته فرمسال کم بعض چیزای تایپ ای داره بعض چیزای تایپ بی هم میتونه داشته باشه بعض تایپ سی تایپ دی هم میتونه که ما میخوایم ساده بیلم این ویدیو ساده بیلم برای دوستا چاهی که وہ پرکتیکل بمونه تا که شما برای زی عمل بتن اگر
شما تایپ A هستین. اگر شما که سوالا که ما شما رو گفتم میقدر دیسکریپشن کردم، اگر شما من ذهن گرفتن که هر ما تایپ A هستم، بس برای زو تو باید خود کست کم احتیاط کن که ایژوکیشن دیگه است تمام کتا چیزای منیز اکسرسایز که تو باید تعداد اکسرسایز زیاد کنی. خب اگر تو مثلا قز مصروف است چیز است که تو یار اکسرسایز اهم نیه، یعنی تاسک روز مست اینر باید کمپلیت کنم دیگه. تو هر تایم که تو موقع ملامش لازمی نیست که تو د کلاب بوری که است پر یک گنتر که است تو دی. فر مثال ما هر کار که کردم یک 5 منت که تو بالم شد دمون خانه که یک مثلا اتک بیتک دی یا فر مثال پوش اپ کنی یا فر مثال یک ریزه واک کنی دیگه اون بسیار اهم است. و خوراک شما خبر هستین که مثلا که تو تایپ A است چانسز که تو هارت دیزیز بال کنی زیاد است، هم خاطر چربی باید کم کنی. مطلب سبزی میوه یعنی چیزار کسته تو باید زیاد کنی، پروتین دایت کسته تو بنیزو کسته زیاد کنی. دیگه کسته از او قدم بسیار زیاد اهم گپ که اینجا است که باید انسان خود اینجا ترین کنی که تو باید ریلکس شنی و باید تو خود ترین کنی که فرم سال کسته تو باید خود خورم کسته باید تایم بدی دیگه. all the time که تو انسان کسته باید استرس گرفتوش کسته هم صحیح نیست، بس باید تو خود یاد بدی که تو دیگرم چانس بدی. فرم سال لازمی که تو هر کار تو باید خود تو کنی، تو باید بله دیگه کسته کم ترست کدو یاد بگیری، بیلی دیگه باید کار کنه. 100% لازمی هر کار مکمل باشه، 100% لازمی هر گپ پرفکت باشه. یک بلوگزی چیز است که ما خود یاد دادم، یک بلوگ چیز است که ما خود یاد دادم نتونستم راست که مطمئن مقدس استرگل البته مطلب تو تایم برو بدر کن برای ریلکس بعد قد ما مجبور میشم که برای ریلکسیشن همون کاری که ما مونم مو کار است باشه. یک مثلا یک گوتی ما که مطمئن موسم خوبه ما کشته برو بدر میشه کسته برای خاندو مثلا دواک د پارک بور کسته برای بیشنی برای خاندو کسته بزو کسته چیکار بهشک تو درو اچیومنت مونی تو برای چیزی خمونی لیکن تو خود پارک تو رفتی یک واک میشه. یک جمع دچ مست که ما مطلب ویدیو که ریکارد کردم برو کسته کیمریخ برو بدم خو گوگل است ما میخوام شیر کنم دجازی که ما د خانه بشنم بور کسته برو یک لازم کسته من گو پارک کسته یک واکم موشه یک ریلکس هم موشه چیزا کسته تو یک کار خمون یک تاسک هم مکمل مثلا تو تاسک خوره یک ریلکس تر ماحول کسته کار خور کنی ماحول خور چینج کنی مثلا کسته ماحول خور مور ریلکس کنی مور چیزا کسته کنی و گرد بر تو آدمی کسته که فرم مثال باشه که اونا هم کم ریلکس باشه. اگر تو خود تو تایپ A هستی گرد بر تو هم آدمای تایپ A هسته بزو تو رو گارن چرا که توم کامپیتیتیو هستی و دیگه طرف هم کسته کامپیتیتیو تو پوشنی و تو پوشنی یا که فرم مثال کسته तुम डायरेक्ट गप उन डायरेक्ट गप तुम डिप्लोमेटिक नवाश उ तरफ हम कहते गिरदवर तादमाम डिप्लोमेटिक नवाश वजू फुल माहौल पालमोर फुल टेंस ज्यादा मशे بعد कहते तू خود कम से कम गिरदवर तो गादमा बाशे कि ना कहते तमामी शे हमेशा हम जो डायरेक्ट गप ना कब डिप्लोमेटिक बाशा مثلا कहते कम चीज़ा कहते माहौल तो मनेशी रिलैक्स मने चीज़ेश कहते बाशा خو اینال مثلا دیگه یک بلوک فکتر دیگه خودم شما کسته میتونید درباره این کسته سوچ کن. بس اگر شما تایپ بی هستین مثلا تیگه فر مثال برای صحت شما است لیکن باید یاد بگیرید که کم کامپیتیتیو شونین برای شما کسته خوب است کم مثلا کسته ارجنسی تایم هم کسته برای شما باید کسته برای شما خوبه و تمام ایم انجویمنت که مثلا اونایی که ذهن طرف انجویمنت هستن اونا بسیار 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 باید احتیاط کنه که تو فول د قراری میتونی سلیپ کنی بوری طرف سبستانس یوز یا که تو طرفی خوراکایی که بوری چرک تو خوراک را میشه کسته لیاز زینا مخور که مثلا هیل است نه اگر این کسته فرم سال تکسچر شی صحیح نیه لوکش مثلا تو یاری خوراک کسته صحیح معلوم بزمان نمخور یا فرم سال کسته این خوراک رنگ شی صحیح نیه خوراک بویش صحیح نیه یا مطلب هیلدی است صحیح ما این چیزاش خوش ما باید خوراک باشه که خوراک مر انجوی کنم اگر ما خوراک انجوی نو خب ما مخورم اگه خوراکی که انجوی نمون باز ما ور نمخورم تو چرا که فوکس چی بله انجویمنت است اونا کست باید یاد بده خود که باید خوراک خوره علاوه انجویمنت ما نمیگم خوراک انجوی نکنه منیزو کست هیلدی چوایسز باشه زیادتر کست هیلدی چوایسز هم منیش کست باشه یا فر مثال همیتر که گفتم که انجویمنت خو صحیح است دیگه او تا کار نکنی که او کست عادتیش نه فر مثال تو منی گیم بس اختش منی گیمینگ بوری چرا که گیمینگ خو انجویبل است یا فر مثال تو all the time تو منی مووی باشه all the time منی گیمینگ باشه all the time کست تو خدا نخواست طرف سبستانسیز بوری یا مثلا طرفی خوراک کست خود دوستا ما ویدیو کست زیاد دور دراز نمونم مطلب یک چند
اکسپکت دیگه شم بود دماغ از ما که ما گپ دیم لیکن نه کم تکنیکال است دوستایی که اینترستید است ما میتونم که است بگم تکنیکال اکسپکتیشن که است که تعلق شد در ریسرچ و در مدیکال و در زو چیزا داره لیکن چرا که ما مقصد از ما اینجی شما را مدیکال پڑھاو کدو یاد نیه فر مثال بیولوژی پڑھاو کدو مقصد از منی است یک صرف یک آگاهی ایژوکیشن آمیان است دوستایی که اینترستید است اونا خودون چی سرچ میتونن تو اینترنت پر از متریال است شما خوانده میتونن مزید دیتیل مزید چیز کسی یہ صرف یک سرسری یک اشاره والا است معنی گویی پرفکت اکسپلینیشن است یا بهترین اکسپلینیشن نه مطلب یک اینترودکشن است یک ساده اورم برای عامیانه در عامیانه زبان برای عام آدم دوستایی که تکنیکال اکسپکت ازیر خوش داره چیزش خوش داره اینترنت پر است متریال پر است شما میتونین از جرنالز کی مطلب ریلیتد فیلد است شما کسته گرفته خوانده میتونین بریزی کسته دکتر است که اینجا گوش میتونین آرتیکل لیکایشته ویدیو کسته برای جوشته پادکاست است که درباره موضوع لیکایشته کتابای درباره کسته موضوع لیکایشته دوستایی که زیاد دیتیل اینترستید است اونا کسته در اونجا رجوع کنه کسته برای پروفشنالز نیست خب با وجود هم دوستا اگر شما گو سوال دارین حتی که شما گو اعتراض دارین یا ممکنه گو جای چرک تکنیکال گو جای ما زبان از ما فکتس صحیح نگفته نباشه دواشه گو جایش ما میستیک کرده باشم کسته ضرور کسته دزم بیرسن ما کسته کرکتم خوشحال میشم یا که شما کسته یک گو خوب ایده داشته باشین که میخواین شیر کنین یک گو خوب واقعه کسته میخواین بیرین که واقعا برای جامعه کسته مفید باشه ضرور کسته دزم بیرسن ما وایس میسیج کسته کلو خوشی ما یا کم سکم دمانی کامنت سیکشن بگین دیگه ما کسته خوشحال میشم یک جهان تشکر